به نام حق و حقیقت، درود بر شما حقجویان گرامی. در قسمت قبل عرض کردیم که راحت ترین راهی که میشه به وسیله اون غیر الهی بودن یک دین رو نشان داد اینه که بین محتوای اون دین و عقل، بین محتوای اون دین و علم یقینی ما تعارضهایی رو بتونیم پیدا بکنیم و این تعارض نشان دهنده اینه که این دین الهی نیست. چون اگر خدای وجود داشت و اون خدا جهان هستی رو آفریده بود و بر همه چیز علم داشت و اون خدا این پیامبر رو به پیامبری مبعوث کرده بود، هرگز مطالب خلاف عقل، مطالب خلاف علم یقینی در محتوای دینش قرار نمیداد. بسیار خوب، بنا شد که توی این فصل ما تعارضهایی رو که در دین اسلام با قوانین فیزیکی و جهانبینی فیزیکی امروزه وجود دارد اونها رو با همدیگه بحث و بررسی بکنیم. اولین تعارضی که میخوایم بررسی بکنیم مسئله نور ماه است. اینکه آیا ماه از خودش نور تولید میکنه یا نور خورشید رو بازتاب میکنه، این یک مسئله است. من فعلا این رو نمیخوام بهش بپردازم که آیا این هم یکی از تعارضهای علمی قرآن هست یا نه. اینا حالا شاید جلسات دیگه با هم بحث و گفتگو بکنیم. ما فعلا توی این جلسه میخوایم بحث بکنیم که نور ماه به کجاها میرسه، یعنی ماه کجاها رو نورافشانی میکنه. طبق مدلی که قرآن از جهان هستی ارائه میده، حالا ما این مدل قرآن از جهان هستی رو در جلسات آینده به صورت کاملا دقیق و مستدل با هم دیگه بحث و گفتگو خواهیم کرد، اما به صورت خلاصه و به صورت ادعایی اگه من بخوام به شما مطرح بکنم، حالا اثباتهاش رو بعدا عرض میکنم، قرآن جهان ما رو به صورت یک تکه خشکی که روی آب پهن شده است تصور می‌کند. یعنی تصور بر این استش که یک آب هست، آب تقریبا میشه گفت بیکران، و روی این آب بیکران تکه خشکی گسترده شده است، پهن شده است. تکه زمینی بوده که روی آب گسترده شده بوده و یک مقدار که داخل آب پیشروی می‌کنیم به یک گنبد ما برخورد می‌کنیم. گنبدی که مثل سقف سر تا سر این آب و خشکی روی اون رو پوشانده است. این گنبد بهش گفته میشه آسمان اول. روی آسمان اول بنابر مدل قرآن از جهان هستی ماه و خورشید و ستاره ها چسبیدن. این مدل قرآن از آسمان اول. و باز طبق ادعای قرآن آسمان اول در داره، یعنی تمام آسمان ها در داره و زمانی که در آسمان اول باز میشه شما به عوالم معنوی راه پیدا میکنید، انگار اونجا اجنه، فرشته ها و موجودات دیگری هستن. حالا بهشت، جهنم، طبق ادعای قرآن اینها باید از درب آسمان عبور کرد تا به آنها رسید. اگر در آسمان باز نشود شما توانایی رفتن به بهشت رو پیدا نخواهید کرد. این مدلی که قرآن از جهان هستی ارائه میده و ستارگان رو به صورت نقطه های نورانی چسبیده به همین آسمان اول مثل لامپ، حالت مثل LED در نظر بگیرید، یه نقطه ریز، یعنی در همون سایزی که ما میبینیم تصور میکرد، یعنی احساس میکرده که مثلا 10,000 تا ستاره اگه جمع بکنی اندازه ماه میشه، یعنی همچین تصوری داشته از لحاظ حجمی، چون اینا رو در یک فاصله تصور میکردن. تصورشون بر این بوده که اونی که با زاویه دید بزرگتر دیده میشه حجم و جرم بزرگتری هم داره. و گاهی اوقات ما توی آسمان خودمون شهاب سنگ هایی رو مشاهده میکنیم که اینها میافتن و میسوزن. مدلی که قرآن ارائه میکنه اینه که اینها همین ستاره ها هستن که میافتن، گنبد چسبیدن، از گنبد میافتن، چسبشون کنده میشه و میافتن، کنده میشن، میافتن روی زمین. باز مدل دیگه‌ای که قرآن از جهان هستی ارائه میکنه بحث سیاره ها هستن. ببینید این ستاره ها اکثرشون در موقعیت ثابتی نسبت به همدیگه قرار دارن، یعنی که به اینها ثوابت هم گفته میشه، یعنی که ثابتن و سیاره ها هستن. حالا 5 تا از سیاره ها رو ما با چشم معمولی میتونیم رصد بکنیم، اینا حرکت میکنن و حرکتشون محسوس نسبت به دیگر ستارگان، اینا حرکت میکنن. اینا هیچ تفاوت ماهوی بین این سیاره ها و ستاره ها قائل نمی‌شدن غیر از این که اونها ثوابت هستن، یعنی ثابت هستن، و اینها سیاره، سیاره به زبان عربی یعنی چیزی که حرکت می‌کنه، یعنی ستاره‌های متحرک، ستاره‌های ثابت. و ادعای دین اسلام اینه که ما 7 آسمان داریم و باز ادعاش اینه که این 7 آسمان مثل لایه‌های پیاز که روی هم هستن، درون هم هستن، اینجوری هست، یعنی یه گنبد هست، یه گنبد دیگه روی اون هست، یه گنبد دیگه روی اون هست، 7 تا که بهش 7 آسمان گفته میشه. و حالا برخی از روایات به 7 زمین هم تعبیر شده، ولی ما در قرآن 7 زمین نداریم، در قرآن همیشه زمین مفرد آمده، ارض، ولی در روایات ما ارزون، ارزون السبع هم داریم، یعنی 7 زمین هم اشاره شده. و
باز در روایات به این اشاره شده که درون این زمین هم 7 لایه هست، یعنی ما یه چاه عمیقی اگه بزنیم میریم به یک زمین دیگه میرسیم. بعضیا گفتن حتی 9 لایه هست و طبقات جهنم هست، حالا به اصطلاح در اعماق زمین. اینها حالا من همینطوری که بیان میکنم احتمالاً شما مفاهیمی از پیرامون شنیدید، به گوشتون آشنا میاد این مباحث. فیلم‌هایی ساخته شده، کتاب‌های، رمان‌هایی بر این اساس نوشته شده. کسانی هستن حالا دارن سعی میکنن این نظریات رو به عنوان یک ایدئولوژی حتی در جهان امروز مطرح بکنن و ما به صورت مفصل به اینها خواهیم پرداخت. شاید 10 جلسه ما فقط بررسی بکنیم نظریاتی که امروزه دارن در این رابطه مطرح میکنن در جهان هستی و ادلهشون رو میاریم مطرح میکنیم و میخوایم واقعا بررسی کنیم. شاید واقعا اینها راست بگن، یعنی شاید نظریه‌ای که ما الان راجع به جهان هستی میدونیم واقعا اشتباه باشه و حق با این عزیزان باشه. ما هیچ تعصبی برای پذیرش حقیقت نداریم. به عنوان مثال مثلا فیلم ترومن شو اگه دیده باشید، کاملا این حالت گنبدگونه و همون ستاره‌ای که میافته یکی از اون لامپای صفکنده میشه میافته جلوی پای این کاراکتر اصلی داستان، خب تقریبا همچین مدلی بوده و اینکه دور اون آب بوده و سوار قایق میشه و یکم راه میره پارو میزنه تا میرسه به اون گنبده، تقریبا هم مدلی که توی فیلم حالا ترومن شو هست همین مدل رو قرآن بهش باور داشته. حالا چرا قرآن 7 آسمون باور داشته؟ ببینید منشأش اینه، معلومه تو بحث 7 آسمون بعد بحث بررسی بکنیم. احتمالاً منشأش این بوده که اونها باورهای هیئت بطلمیوسی رو به صورت ناقص پذیرفته بودن. یونانی ها یک مدل ستاره شناسی باور داشتن که توش 7 لایه داشت، 7 فلک بود و هر کدوم از سیاره ها به یکی از فلک ها چسبیده بود. ماه و خورشید هم به یکی از فلک ها چسبیده بودن، ستاره ها هم همشون به فلک آخری چسبیده بودن و اینها میچرخیدن دور زمین. زمین هم مرکز جهان هستی بود و ثابت بود. ولی قرآن همچین ادعایی نداره، یعنی در قرآن صراحتا گفته که ستاره ها به آسمون پایین چسبیدن، در هیئت بطلمیوسی ستاره ها به بالاترین آسمون چسبیدن. طبق ادعای قرآن سیاره ها اونها هم تو همین آسمون اول هستن، ماه و خورشید هم تو آسمون اول هستن و نمیشه گفتش که قرآن به هیئت بطلمیوسی باور داره. نمیخوایم بگیم که کدوم درسته کدوم غلطه، اینا حالا بعدا باید با هم دیگه بحث و بررسی بکنیم، شاید واقعا مدل قرآن صحیح باشه. طبق این ایدئولوژی که اینها داشتن و از باور به زمین تخت داشتن، باور به زمین شناور روی آب داشتن، اینها محلی برای طلوع و غروب خورشید و ستاره ها و ماه در نظر می گرفتن. اینها ماه و خورشید و ستاره ها رو یک اجرامی در نظر می گرفتن که می اومدن و اینجا می رفتن توی آب، تو آبی که تقریبا نصف جهان هستی آب، پایین و بالاش هم که هواست. از زیر باید یک موجودات، حالا فرشته هایی که اینها کنترل میکردن این ستاره ها رو، میکشیدن میبردن و اون بر حالا از توی سوراخ یا توی شکاف یا از یه جایی میامد بیرون. آیات و روایات متفاوتی ما در این زمینه داریم که از کجا وارد میشن اینا به زمین، چجوری از زیر زمین حرکت میکنن و از اون بر چجوری میان بالا، کی اینا رو میاره بالا. ولی خب همچین نظریه‌ای داشتن و اینکه اینها حرکت میکنن، حرکتشون توسط یک موجود هوشمند هست و اینجوری نیستش که حالا بر اساس جاذبه و غیر ارادی حرکت بکنن، نه، حرکتشون دست خودشونه و میتونه یه زمانی این مثلا متوقف بشه. همونطور که تو روایت زیادی ما داریم که خورشید سر ظهر یه 15 دقیقه بالا سر ما وای میسته و تکون نمیخوره، حرکت نمیکنه و بعد دستور میگیره و حرکت میکنه. حالا اینها مباحثی است که ما تک تکشون رو به صورت مجزا در آینده، هر کدوم یه کلیپ مجزا یا چند کلیپ مجزا بررسی خواهیم کرد. اما لازم بود این مطلب رو بگم تا بعد بحث نور ماه رو بخوایم با هم بررسی بکنیم. آیه‌ای که میخوایم با هم امروز بررسی بکنیم آیات 15 و 16 سوره نوح هست. توی این آیات میفرماید که الم تر کیف خلق الله سبع سماوات طباقا و جعل القمر فیهن نورا و جعل الشمس سراجا. طب مطلب بعدش هم برای ما مفید هست، والله انبتکم من الارض نباتا. این هم توی فصل مباحث زیست شناسی بررسی خواهیم کرد که آفرینش انسان چگونه هست و حالا فعلا توی این فصل مباحث فیزیکی به همین دو آیه میپردازیم. میفرماید که آیا شما ندیدی که خداوند چگونه 7 آسمان را طباق، یعنی لایه لایه روی همدیگر طبقه طبقه قرار داد، خلق کرد؟ بعد میفرماید که وجه علی القمر فیهن نورا و ماه رو در بین این 7 آسمان نور قرار داد، وجه علی الشمس سراجا میگه و خورشید را چراغ قرار داد. خیلی ها گمان میکنن که این آیات جزء اعجاز علمی قرآن هست. عجیبه، ما میخوایم از این آیات تعارض علمی قرآن رو اثبات بکنیم، اونها میخوان از این آیات اعجاز علمی قرآن رو به دست بیاورن و این خیلی جالبه. بحث اعجاز علمی چیه کلا؟ چه کسانی متولی اعجاز علمی در آوردن از قرآن هستند؟ ظاهرا پادشاه عربستان یا حکومت های سنی مذهب متعصب که اینها دانشگاه دارن، حالا مثل جامعه الازهر مصر. اینها بودجه های
های کلانی رو اختصاص دادم به این که دانشمندان بگردن و طبق علم روز از آیات قرآن معجزه در بیاورن. من تو ایران کسایی رو سراغ ندارم که این کار رو انجام بدهند. یعنی ما دانشگاهی رو، مکتبی رو، چه در حوزه چه در دانشگاه، نمیشناسیم که اینها درس خونده باشن. وظیفه‌شون این باشه که جستجو بکنن در آیات قرآن و اعجاز علمی پیدا کنن. قریب به همه اعجاز علمی هایی که تا حالا مطرح شده یا توسط دانشمندان جامعه الازهر مصر بوده و حالا وابستگان به اون جامعه علمی، یا اینکه پادشاه عربستان پول داده دانشمندان اروپایی و اینا رفتن جستجو کردن و یک سری مباحثی رو به عنوان اعجاز علمی از قرآن استخراج کردن. به هر حال چون که بحث پول بوده این وسط و دانشمندان اروپایی هم براشون اصلا مهم نیستش که حالا چی قراره با این اعجاز علمی ثابت بشه یا چی قراره رد بشه، اونا مبالغ رو گرفتن و سعی کردن حالا بعضی وقتها فریبکارانه، بعضی وقتها امیدواریم که واقعا جاهل بودن، یه سری مباحثی رو به عنوان اعجاز علمی درآوردن و تحویل دادن. اینها بدون تحلیل اینها رو اومدن رسانه‌ای کردن. یکیش همین بوده. اینا میگن نگاه کنه توی آیه گفته که ماه رو خدا نور قرار داد، خورشید رو چراغ قرار داد. خب نور یعنی چی؟ چراغ یعنی اون چیزی که از خودش نور میده، نور یعنی خود نور، یعنی بازتابیده شده از یک چشمه نور. یعنی اینکه خورشید چراغه و منبع نوره، ماه بازتاب دهنده نوره. خب این معجزه علمیه دیگه. عربا اون موقع که نمیتونستن تشخیص بدن که ماه نورش از خودش نیست و خورشید نورش از خودش هست. ظاهرا این مطلب خیلی مطلب دقیقی نباشه. اولا که مردم اون زمان هم میتونستن به راحتی تفاوت ماه و خورشید رو تشخیص بدن. هم رنگ ظاهریشون تفاوت داره، هم میزان شدت نورشون تفاوت داره. حرارتی که از خورشید تابیده میشه به خصوص تو عربستان با حرارت ماه واقعا تفاوت داره و اینها احساس میکردن که خورشید یک چراغه. چراغ در زبان عرب ها چراغهای روغنی بوده، یک چیزی بوده که تو آیات دیگه قرآن هم هست. میگه چراغ روغن داره. روغنی رو میریختن داخل یک ظرفی، فتیله‌ای بوده و این رو آتش میزدن و از شعله ور شدن یک روغن نور حاصل میشده. اینها احساس میکردن که خورشید هم یک چراغ است، یعنی یک چیزی اونجا شعله ور شده و داره نور میده، ولی ماه یک چیزی است که شعله نداره، نور سرد است، نور داره میده. اینها واقعا ماه رو چشمه نور تصور میکردن. اینجوری نبوده که ماه رو اینها بازتاب دهنده نور تصور بکنن، نه، این رو من نمیتونم بپذیرم، این اعجاز علمی نیست. و لفظ نور هم اشاره به نور بازتابیده شده نداره. اتفاقا سیاق آیه، یعنی اگر شما بخواید از صرف و نحو یکم برید بالاتر، از آرایه های ادبی که این آیه استفاده کرده بخواید مطلب استخراج بکنید، این که میگه وجعل القمر فیهن نورا، منظورش این نیست که ماه به هفت آسمون نور میده، نه، اونا به سبک دیگه میتونست بیان بکنه. میگه ماه رو در هفت آسمان نور قرار دادیم، یعنی ماه اون منبع نور اصلی هفت آسمانه. اینو خوب بهش دقت بکنید، یعنی ماه نه تنها دارای نور فرض میکند، بلکه یک نور مهم هم در هفت آسمان. همونطوری که شب شما مشاهده میکنید، واقعا نور ماه نسبت به نور ستاره های دیگه برتری داره. یعنی انگار اون نور اصلی آسمون از ماه و ستاره ها حالا یه چشمکی میزنن فقط برای زینت، همونطوری که توی قرآن هم هست. یه ستاره همچین روشن نمیکنن آسمون و زمین رو و فقط حالت زیور هست، و برای اینکه حالا اگه شیطانی خواست از گنبد بره رد بشه، با این سنگا فرشته ها با این چراغای نورانی میزنن توی سر اون شیطان، همون چیزی که شما به صورت شهاب سنگ مشاهده میکنید. خب توی این مدل علمی این مطلب مطلب صحیحی است، یعنی واقعا قمر نور هفت آسمونه و چون توی آسمان های دیگه ما ظاهرا ماه و خورشیدی در کار نیست، یعنی همین ماه هست که به همون 6 تا آسمان بالاتر هم داره نور میده و همین خورشید هم هست که انگار به اون 6 تا آسمان بالاتر نور میده. اینجا الف لامی که قمر هم داره الف لام عهده، یعنی همین ماه جعل القمر فیهن نورا، یعنی همین ماه معرفه است. اینجا نگید که مثلا الف لام قمر الف لام جنسه، خب دیگه بعد ادبیات عربی مقداری بلد بشین دیگه. بگین که نه، خدا گفته که القمر یعنی جنس ماه هست که در همه آسمون ها داره نور میده، نه، همچی چیزی نیست. واقعا کسی اندکی آشنایی مختصر با ادبیات عرب داشته باشه متوجه میشه که اینجا الف لام قمر الف لام عهده و منظورش هم همینه که میگه این ماه توی هفت آسمان نورافشان است. نکته ای که ما به عنوان تعارض علمی از این آیه میخواییم برداشت بکنیم فیه نه هست. این هنه به چی برمیگرده؟ ضمیر مرجع ضمیر چیست؟ مرجع ضمیر سماوات هست، سبع سماوات، یعنی هفت آسمان. میگه ما در هفت آسمان نور میدهد، نه اینکه در هفت آسمان نور میدهد، این مقدمه شه، نور هفت آسمان است. یعنی نه تنها ماه در هفت آسمان نور میدهد، بلکه نور هفت آسمان هم هست، یعنی منبع اصلی تولید نور در هفت آسمان همین ماه است. بسیار خوب، حالا اجازه بدید ببینیم که مدلی که ما امروز از جهان هستی میشناسیم این مطلب رو تایید میکنه یا نه. ما امروز جهان هستی رو اینگونه تصور میکنیم که ستاره ها نورافشانی میکنن و باقی اجسامی که دور آنها هستن تنها نور ستاره ها رو بازتاب میدن، و در مورد منظومه شمسی خودمون ما گمانمون بر این هستش که خورشید مرکز منظومه شمسی است و باقی اجرام به دور او میچرخند و قمرها هم به دور سیارات میچرخند. نور ماه
واقعا به سختی تا سیاره مشتری میره. یعنی اگه شما تو سیاره مشتری یا یکی از قمرهای مشتری وایساده باشید، به سختی میتونید زمین رو پیدا کنید. نمیدونم عبارت پیل بلو دات رو تا حالا سرچ کردید یا نه، نقطه آبی کم رنگ. کاوشگری که فرستاده بودن به سمت خارج منظومه شمسی یه تصویری از زمین میندازه، یک نقطه آبی بسیار کم رنگ، و ماه هم اصلا دیده نمیشه تو اون تصویر. نور ماه به سختی تا بیرون منظومه شمسی میره. یعنی شاید اگه شما بیرون منظومه شمسی وایسید، باید تلسکوپ داشته باشید که بتونید ماه رو رؤیت بکنید. حالا نور ماه تا نزدیکترین ستاره که حالا از مجموعه قنتورس هست، شاید نزدیک 4 خورده سال نوری با ما فاصله داشته باشه، به هیچ وجه شاید با قوی ترین ابزار رصد فعلی مستقر بکنیم و بخوام رصد بکنیم، نور ماه رو نمیتونیم ببینیم. تازه این دو تا ستاره، خورشید و حالا مثلا آلفا قنتورس، مجموعه‌ای از 100 میلیارد ستاره‌ای هستن که همگی در کهکشان راه شیری هستن. شاید توی کهکشان راه شیری خورشید هم به سختی پیدا بشه یا اصلا رؤیت نشه. شاید از بیرون کهکشان راه شیری شما حتی نتونید خورشید رو پیدا بکنید، حتی نتونید نور خورشید رو به دقت ببینید، چه برسه به اینکه نور ماه رو بخواید ببینید. ما چند صد میلیارد کهکشان داریم، چندین خوشه کیهانی عظیم داریم که اینها انقدر عظیم هستند، انقدر بزرگ هستند که حتی فکر کردن به اینها ممکنه انسان رو دیوانه بکنه. مستندهای بسیاری در مورد وسعت کیهان ساخته شده که معمولا کسانی که این مستندها رو نگاه میکنن بعد از اینکه این مستندها رو میبینن دچار یأس و ناامیدی میشن. واقعا یعنی واقعا احساس حقارت و ذلت میکنن در مقابل عظمت جهان هستی. مسلما شما اگر خارج از منظومه شمسی، خارج از یک خوشه کیهانی ایستاده باشید، توی کهکشان دیگه مثل کهکشان آندرومدا شما ایستاده باشید، شما هرگز با هیچ ابزار پیشرفته‌ای نمیتونید نور ماه رو مشاهده بکنید. من به جرئت میتونم بگم مکانهایی در جهان هستی وجود دارن که از زمان بیگ بنگ تا الان حتی یک فوتون از نور خورشید ما و یک فوتون از نور ماه که بازتابیده نور خورشید هست به اون مکان ها نرسیده. تازه اینها طبق ادعای قرآن، یعنی تمام ستاره ها، اینها میشه همش آسمان اول، و طبق روایات ما آسمان اول در مقایسه با آسمان دوم مثل حلقه انگشتری است که یه بیابان وسیع افتاده باشه. یعنی شما همه این عظمتی که از آسمان اول سراغ دارین رو ضرب در میلیاردها برابر بکنید تا بشه آسمان دوم. باز آسمان دوم نسبت به آسمان سوم مانند حلقه انگشتری است در یک صحرای بیکران. همینطور برید تا آسمان هفتم و بعد از اون میشه چی؟ عرش خدا و بهشت و جهنم و این داستان ها. حالا شما تصور بکنید آیا علم امروز میتواند این گزاره رو تصدیق بکند که ماه نورش به همه هفت آسمان میرسد و علاوه بر این ماه منبع اصلی نور در هفت آسمان است در زمان شب؟ باز ادعایی که قرآن داره در مورد جهان هستی اینه که جهان هستی همزمان همه با هم شب میشود، جهان هستی همه با هم همزمان روز میشود. جهان هستی رو من هم زمین، هم آسمان اول، هم هفت آسمان رو در نظر میگیرم. یعنی این ادعای جهان شناسانه قرآن هستش که همه زمین ها، همه مکان ها همزمان با هم روز میشن و همزمان با هم دیگه شب میشن. زمانی که شب میشه اون ماه هست که وظیفه نور دادن به کل این مجموعه رو داره، و زمانی هم که روز میشه اون خورشید هست که وظیفه نور دادن به کل این مجموعه رو داره. و باز تصور دیگه ای که قرآن داره راجع به جهان هستی اینه که انگار خورشید و ماه نمیتونن در روز یک جا باشن. ما الان شاید با چشم غیر مسلح بعضی وقتا بتونیم ماه رو در روز رؤیت بکنیم. من نمیدونم چرا اینها این رو تا حالا مشاهده نکرده بودن و همچین ادعایی دارن که انگار ماه رو فقط مخصوص شب میدونن، خورشید رو فقط مخصوص روز میدونن. همونجایی که ما توی شب نمیتونیم خورشید داشته باشیم، اینها باورشون بر این بود که ما در روز هم نمیتونیم ماه داشته باشیم. و علت حالا خورشید گرفتگی رو هم اینا این رو قرار نمیدادن که ماه اومده جلوی خورشید. ساز امام سجاد روایت داریم میگن که خدا ولی فرشته‌ای هست این خورشید رو میگیره میکنه زیر آب، همون آبی که گفتم دریای بیکرانی هستش که نصف جهان هستی رو اون دریا پر کرده. انگار اون فرشته حالا خورشید به علت گستاخی که کرده یا علت دیگه که تو روایت توضیح میده، فرشته میاد اون خورشید رو یه مدت سرش میکنه زیر آب، بعد ما خورشید رو تیروتار میبینیم، بعد حالا میگه عذرخواهی میکنم و اینا، خورشید از آب در میارن و ما نورش رو میبینیم. یعنی اینکه خورشید میگیرد در خورشید گرفتگی، این ناشی از این نمیدونستن که ماه اومده جلوی خورشید، چون ماه مخصوص شب هست. اینا ناشی از این میدونستن که خورشید رفته توی آب یک لحظه. بسیار خوب، تعارض اول، تعارض ساده براتون انتخاب کردم که بیش از یک جلسه طول نکشه. همونطور که قسمت قبل توی مقدمه عرض کردم، کسانی که میخوان این تعارض رو پاسخ بدن چند راه دارن. راه اول این که میگن نه، این تعارض اصلا وجود نداره. یعنی شما گمان میکنید که اینجا تعارض هست، اینجا تعارضی در کار نیست.
خب چگونه تعارض در کار نیست؟ یکم که تفکر میکنیم میبینیم که نه، واقعا تعارض در کار هست و من ندیدم. من با افراد زیادی از دانشمندان به نام اسلامی، نه از طلبه های مثلا دونپایه، از کسانی که استاد درس خارج بودن، از کسانی که سالهای سال در زمینه فلسفه و کلام قلم فرسایی کردن، کتاب چاپ کردن، تدریس میکنن، با افراد به نام صحبت کردم، سوال پرسیدم، نتوانستند این مطلب رو پاسخ بدن، یعنی تعارض رو نتوانستند انکار بکنن. خب این راه اول پس منتفی شد، یعنی گفتم بله اینجا صراحت داره که ماه، البته گفتم بعضی ها میگفتن که این قمر جنس قمر هست، یعنی توی هر جا که شما بری یک ماهی هست که بالاخره اون ماه داره اونجا نور میده. خب واقعا باز این حرفم اشتباه، حتی اگه ما این توجیه رو هم بپذیریم، بعضی جاها هستش واقعا قمری در کار نیست، یعنی ما مکانهای زیادی رو داریم در کیهان که سیاره های یتیم به اصطلاح هستن، این سیاره ها همونجا در فضای بیکران دارن حرکت میکنن، هیچ ستاره ای نیست که به دورش بچرخن و هیچ قمری هم ندارن، که تاریک هم هستن، مثل شب، شب ظلمانی، هیچ ماهی اونها در آسمونشون نمیبینن، حد اکثر همین ستارهایی که ما میبینیم از روی اون سیارها قابل رؤیت هست. خب یعنی اینجوری نیست که هر سیاره‌ای رو شما تصور بکنید قمر داشته باشه، هر مکانی رو که شما در جهان هستی بروید از اونجا بتونید به یک قمر دسترسی داشته باشید، نه. خب این توجیه اول که توجیه اشتباهی است، با ادبیات عرب آیه هم سازگاری نداره. توجیه دیگه‌ای که اینها میکردن برای این آیه این بودش که میگن خدا نگفته که ماه نور اصلی این هفت آسمان است، خدا گفته وجعل القمر رفیه نه نورا، یعنی ما ماه رو بین اونها نور قرار دادیم و فقط به این نکات اشاره کنه که ماه نور میده، نه اینکه حالا ماه نورش زیاده ماه نورش کمه، همین که ماه نور میده کافیه. ببینید ما باز این رو هم نمیتونیم بپذیریم، برفرض که ما برفرض محال که ما بپذیریم نور ماه به کل گیتی داره میرسه، یعنی به کل کهکشان ها، به کل خوشه های کیهانی، نور همین ماه کره زمین منظومه شمسی از کهکشان راه شیری ما داره به تمام گیتی میرسه، که این گفتم غلط است، آسمون های دیگر چی میگین شما؟ اینجا صراحتاً داره میگه نور ماه به هفت آسمان میرسه. آیا شما آسمان‌های دیگر رو در مختصات فیزیکی این جهان تصور می‌کنید؟ چون نور هر چقدر این فوتون حرکت بکنه توی همین مختصات داره حرکت می‌کنه. این یک دلیلی هم میشه، یعنی یک نوع برهان هست برای اینکه قرآن هفت آسمان رو هفت آسمان معنوی در نظر نمی‌گیره. همین مادی هست، در همین جهان هست. یعنی هفت گنبد هست که این همین استودیوی تورمنشو در هم داره. یعنی میشه درش باشه رفت بیرون. همچین تصوری داره. و انگار نور اگر حرکت بکنه میتونه به همه اون هفت آسمان برسه. اما علمای فعلی دین اسلام این تصور رو ندارن راجع به هفت آسمان و ادعا میکنن که شش آسمان دیگه معنوی هستن و توی این مختصات مادی سبعدی جهان ما تعریف نمیشن. یعنی شما هر چقدر حرکت بکنی به آسمان دوم نخواهی رسید. این ادعایی که اکثر علمای مسلمان این رو پذیرفتن. به هر حال پس تعارض با علم رو این آیات عظام نمیتونن انکار بکنن. چیکار میکنن؟ میان معمولا قدم دوم رو انجام میدن. قدم اول این بود که تعارض انکار بکنن. قدم دوم این بود که بیان بگن آقا علم اشتباه هست. میان میگن بله اینجا تعارض هست ولی علم داره اشتباه میکنه. یعنی شما از کجا میدونی که مطلب علم درسته که بس بگید این غلطه؟ نه، تعارض هست ولی مطلب علمی غلطه. و من با تعجب فراوان در درس خارجی که شرکت میکردم، یکی از اساتید به نام درس خارج که من واقعا ایشون رو از بین سایر علمای حوزه علمیه بیشتر قبول داشتم در فضل و علم و دانش، ایشون این نظریه رو انتخاب کرده بودن که میگفتن مدلی که جهان هستی رو الان داره شرح میده مدل اشتباهی است و واقعا فلک و این چیزا درسته و مدل قرآن صحیحه، علم داره به ما دروغ میگه. اینها دروغایی که ناسا و شیطان و استکبار جهانی داره مطرح میکنه، اینها میخوان حقیقت رو از ما پنهان بکنن. دیوار گنبد آسمون توی قطب جنوب، قطب جنوب زمین تخته، قطب جنوب انگار یک نقطه نیست، یک دایره بسیار بزرگه که محل اتصال آسمان به اونجا هست. و حتی من رفتم نقشه های قدیمی اسلامی رو پیدا کردم و نگاه کردم، نقشه هایی که تا قرن 4-5 هجری حتی رسم شده بود به این سبک بود، یعنی زمین رو به صورت یک سطح مسطح نمایش داده بود روی اونها، حالا شهرهای بزرگ رو رویش اسم گذاری کرده بود از مکه و مدینه و حالا مثلا شیراز و مثلا ری و مثلا بخارا و اینها، تا حتی چین رو بعضیا داشت، توی چین مثلا نوشته بود سرزمین یأجوج و مأجوج، یعنی دیوار چین رو به عنوان سد ذوالقرنین مثلا پشتش هم نوشته بود سد یأجوج و مأجوج، و تا یه نواحی از آفریقا اینها روش بود و بعد دور تا دور اینها آب بود، یعنی دور تا دورش آب بود به نام بحر المحیط، یعنی دریایی که دور تا دور این خشکی رو احاطه کرده است. اینها یک کوهی رو دور تا دور این دریای محیط کشیده بودن به نام کوه قاف و بسیار در ادبیات ما به کوه قاف و سیمرغ یا عنقا که در کوه قاف زندگی میکنه اشاره شده. جالبه که بدونید اینها منظورشون اون موقع از کوه قاف چی بوده. اینها منظورشون از کوه قاف اون بوده، یعنی تصوری که عموم مردم
کشورهای اسلامی داشتن تا 3-4 قرن حداقل، این بوده که کوه قاف کوهی است که دور تا دور حالا این دریای محیط هست و انگار پایه‌های اون گنبد آسمان هست. کوه قاف یه جوری انگار تصور می‌کردن محل اتصال اون گنبد آسمان رو به دریا، یک رشته کوه گرد و دایره‌ای شکل هست که به نام کوه قاف هست. و این استاد بزرگ درس خارج هم همین مطلب رو بیان می‌کردن، یعنی می‌گفتن درست این هست، دیواره قطب جنوب هست و دیواره‌ای است که به ارتفاع 500 متر از برف و یخ و هیچ کسی پشتش نرفته تا حالا، تنها یه عده محدودی از آمریکا و اینا رفتن و اونها اجازه نمیدن دیگران بره. شما اگه باورت نمیشه برو ببین، اگه قایقتو با موشک نزدن اونها نمیخوان شما مثلا به در آسمون دسترسی پیدا بکنید. دقیقاً یه چیزی مثل فیلم تورمن شو، بعد میگفتن شما رو توی این دنیا اسیر کردن و اونها نمیخوان بگذارن شما از این دنیا خارج بشید. و حالا مطالب دیگه که خیلی جدی میگفتن، یعنی شوخی و مسخره در کار نبود، ایشون کاملا جدی بیان میکردن این مطالب رو. و حالا این موردی بود که من در بین علمای شیعه مشاهده کرده بودم، در بین علمای اهل سنت و وهابی هم من دیدم، کسانی که ادعا میکنن نه زمین تخته، واقعا اینها نتونستن این آیه رو توجیه بکنن، راه رو در این دیدن که علم رو انکار بکنن. اونا گفتن نه، واقعا مدل قرآن درسته و علم اشتباه میگه. ما هم البته تعصب نداریم، یعنی ما میپذیریم اگر واقعا اینها بتونن اثبات بکنن و ادله ما رو رد بکنن، ما میپذیریم. حالا من بحث زمین تخت و زمین گرد و این مدل جهان هستی رو در جلسات آینده مفصل بهش میپردازم. تمام ادله‌ای که زمین تخت گرایان ارائه میکنن رو بررسی میکنیم و تمام ادله‌ای که ما برای کروی بودن زمین داریم رو هم مطرح میکنم. اگر اونها بتونن تمام این ادله رو پاسخ بدن، ما هم میشویم یک زمین تخت گرای متعصب و به دروغ‌های ناسا دیگه اعتنایی نخواهیم کرد. این راه دوم، ولی فعلا به عنوان یک دلیل منطقی به شما عرض میکنم که حالا جدای از این که ما ماهواره فرستادیم و جدای از این که مثلا ما کاوشگر فرستادیم، اینا از همه بماند، ساده ترین دلیل منطقی برای کروی بودن زمین این استش که ما ساعت‌های مختلفی داریم روی کره زمین. یعنی ما جایی داریم، فرض کنید شما در ایران زندگی میکنید و من مثلا توی ترکیه هستم، من به شما تماس میگیرم میگم آیا خورشید الان توی ایران غروب کرده؟ شما میگید بله خورشید اینجا غروب کرد، و من میگم نه اینجا خورشید هنوز غروب نکرده. این دلیل بر کروی بودن سیاره ماست، این دلیل بر کروی بودن زمین است. در مدل زمین تخت خورشید در تمام زمین باید در یک ثانیه طلوع بکند و در تمام زمین باید در یک ثانیه غروب بکند. این مدل زمین تخت است. ما در مدل زمین تخت نمیتوانیم توجیهی برای این ارائه بکنیم که پس چگونه یک جا روز است یک جا شب است. یک سری توجیهاتی دیدم زمین تخت گرایان ارائه میکنن که مثلا میگن یک لامپ مخروطی شکل است خورشید، فقط دامنه خاصی رو نور میده و بقیه سطح انگار تاریک است. این لامپ داره جابجا میشه، بالای زمین تخت میچرخه. بر فرض که مطلب درست باشه، شکل خورشید در هنگام غروب این رو ثابت نمی کنه. شما موقع غروب نگاه میکنید دقیقاً یک دایره رو میبینید که کم کم داره زیر افق میره، یعنی خط افق میاد این دایره رو میپیماید از پایین تا بالا. توی یک نور لامپ مخروطی اگر بخواد از شما دور بشه، شما همواره سطح مقطعی از اون لامپ رو میتونید ببینید. شما درسته که ممکنه اون لامپ زمین شما رو روشن نکنه، نورش به شما نتابه، منتها شما انگار غروبتون رو باید یک حالت بیزی شکل شدن ببینید، یعنی خورشید باید بیزی بشه، بیزی بیزی تر، و این بیزی شکل شدن به حالت یک خط برسه تا از اون به بعد شما دیگه خورشید رو نبینید. حالا اینا رو ما بعداً مفصل بهش کار داریم، یعنی قراره که صحبت کنیم. فعلا من خواستم در حد چند دقیقه این مطلب رو بگم که این رو هم ما نمیپذیریم که علم غلط باشه. راه سوم چیست؟ راه سوم برای توجیه این تعارض اینه که تعارض رو نشد انکار کرد، علم رو هم نتوانستن انکار بکنن، اومدن توجیه و تأویل کردن. یعنی گفتن درسته که ظاهر آیه میگه که ماه توی هفت آسمان نور است، و ظاهر علم امروز هم این استش که ماه نور هفت آسمان نیست، حتی نور آسمان اول هم نیست، اصلا ما هفت آسمان نداریم. اما این یک توجیه و تأویلی دارد. خب توجیه و تأویل چیه آقایون مفسر؟ یا میگفتن که بله اصلا توی این آیه منظور از ماه ماه نیست، منظور از سماوات سماوات نیست، ما توی سفینه ای داریم در حال حاضر زندگی میکنیم، سفینه جهان هستی. این سفینه هفت طبقه داره برای ساکنان سفینه و ساکنان اولیای سفینه، و هفت تا طبقه دامداری داره برای ما دامهایی که توی این سفینه داریم زندگی میکنیم مثلا. و اون موجودات حالا فرازمینی یا مثلا جن و ملک، اینها دارن از ما انسانهایی که اینجا هستیم تغذیه میکنن. حالا به نوعی ما میشه گفتش که دام اونها هستیم و اونها چوپان ما هستن. حالا توی انجیل هم یه اشارهایی به این مطلب هست. و در حال بین این هفت طبقه هم در حد و اصطلاح آسمان به این طبقات کشتی، طبقات بالای کشتی که تویش مثلا سرمایه‌داران جهان واقعی دارن زندگی میکنن، به اون اطلاق میشه. حالا نمیدونم توی فیلم‌های هالیوودی هم احتمالاً مشابه این ایدئولوژی رو احتمالاً دیدید که فرض کنید توی کشتی تفریحی هستیم و ما حالا مثلا توی یک خواب مصنوعی فرو رفتیم و اونها دارن از ما
مایعات بدن ما تغذیه میکنن و خودشون هستن انسان‌های بسیار قدیمی توی طبقات بالای کشتی به ایشونش مشغول هستن، کارتونش هم ساختن مثل کارتون مثلا ریکن مورتی و اینها. و این آسمان منظورش این آسمانی که شما فکر میکنید نیست و حالا ما هم این ماهی که شما میبینید نیست، یک لامپی است توی اون کشتی، اصلا این چیزی که شما توی این دنیای مجازی میبینید منظور نیست و اونه که داره نور میده به کل کشتی و به کل طبقات کشتی. حالا این یه توجیهی که واقعا بهش میگن تفسیر به ما لا یرضا صاحبه، یعنی یک جوری شما اومدید این مطلب رو تفسیر کردید که صاحبش واقعا به این تفسیر راضی نیست، صاحب متن. شما باید برای این تفسیرتون بفرمایید که این تفسیر رو از کجا بیرون کشیدید، یعنی کجای این مطلب. من اصلا کاری ندارم این مطلب درست هست یا غلط، شاید ما بعداً به این نتیجه برسیم که این مطلب درسته، مثلا ما توی یک کشتی اسیر هستیم و الان داریم خواب می‌بینیم که توی دنیا، یعنی ما به این مطلب کاری ندارم که این مطلب درسته یا غلطه، از کجای این آیه این مطلب رو بیرون کشیدید. یعنی ظهور آیه حجته، ظهور آیه حجته، ظهور کلام هر فرد عاقلی حجته. اینو تو قسمت قبلا بیان کردم، شما اگر حرفی بزنید فردا دیگران میتونن از حرف شما برن پیش دادگاه و شکایت بکنن علیه شما و قاضی علیه شما حکم میده، به خاطر اینکه شما عاقل هستید، حرف زدید. اگه میخواستید اون رو بگید اون رو میگفتید. تفسیر دیگه ای که مثلا میکنن میگن آقا اینجا منظور از قمر مثلا امیرالمؤمنین، آقا واقعا کجای این آیه داره میرسونه که قمر امیرالمؤمنین و شمس رسول خداست و منظور از هفت آسمان، هفت آسمانی که شما فکر میکنید بره تیر بندازین بره به سمت بالا به اون آسمونا برسه نیست، هفت لایه وجودی انسان، هفت شاکراست که این لایه های وجودی ما انسان ها، حالا نمیدونم مدل هایی که این برهمایی ها و بودایی ها و عرفان های شرقی از وجود انسان ارائه میکنن رو تا حالا دیدید یا نه؟ یک چیزی شبیه همین هفت حاله انرژی به صورت طبقه طبقه همینجوری که تو آیه میگه تصور میکنن تو اونها قبل از قرآن بودن، این مدل های اونها شاید 4000 سال قبل برگرده و ادعا میکنن که انسان هفت لایه انرژی دور تا دور بدنش هست که هفتمیش که کل گیتی رو فرا گرفته و اولیش هم که به فاصله مثلا 1-2 سانتی بدنش هست، نزدیک بدنش هست و ادعا میکنن که اینها لایه های وجودی ماست و ما اگر چاکراهای خودمون رو فعال بکنیم میتونیم این لایه های وجودی رو درک بکنیم. توی هر لایه ما یک چشم داریم، یک سنسور داریم، میتونیم ادراکات اون لایه رو احساس بکنیم و شیاطین و ناسا و استکبار جهانی اومدن یه کاری کردن با سبک تغذیه و فلان و غافل نگه داشتن ما از امور معنوی، کاری کردن که ما چاکراهامون بسته بشه، ما رو غافل نگه داشتن، ما رو سرگرم لهو و لعب کردن، از معنویات غافل کردن، از چاکراهامون غافل هستیم و نمیتونیم الان ببینیم لایه های وجود خودمون رو. اما رسول خدا و امیرالمؤمنین که سراج و چراغ و نور هستن، اینها میان چیکار میکنن؟ تمام این هفت لایه وجودی ما رو منور میکنن، روشن میکنن. اینها با تعلیماتی که به ما میدهن پرده های ظلمت رو اون چراغ میاد میسوزانه و اون نور میاد به این هفت لایه وجودی ما میتابه و ما میتونیم تمام وجود خودمون رو به صورت کامل درک بکنیم. ببینید تفسیر، تفسیر زیبایی است. یعنی من اگه بخوام به عنوان یک اثر هنری و ادبی به این تفسیر نمره بدم، نمره قبولی میدم. تفسیر زیبایی است انصافا، ولی یک اینکه از این آیه در نمیاد این مطلب، دو معلوم نیست که این مطلب صحیح باشه. یعنی هر چیزی که ما تا الان در دانشگاه، در آزمایشگاه، در مجامع علمی موثق و معتبر داشتیم، هیچ اثری از لایه‌های وجودی مشاهده نکردیم. آزمایش‌های بسیار زیادی در این زمینه انجام شده. یعنی اینگونه نیستش که این مطالب رو دیگران فقط شنیدن و مسخره کردن، نه، بسیاری از دانشگاه‌های دنیا روی مطالب وقت و انرژی گذاشتن، خواستن ببینن واقعا چنین چیزی هست یا نه. متاسفانه تاکنون کوچکترین اثری از این مطلب اثبات نشده. برفرض که این مطالب همش هم درست باشه، یعنی هم ما چاکرا داشته باشیم هم هفت حاله داشته باشیم، این آیه این مطلب رو نمیگه. یعنی این آیه داره با الف لام قمر رو برای ما معرفه میکنه، با الف لام شمس رو برای ما معرفه میکنه. اگر آیه میخواست بگه که امیرالمؤمنین فلان از رسول الله فلان است، حالا امیرالمؤمنین که اسمش در قرآن نیومده، اینا میگن حکمت داشته، خب حالا اون هیچی، رسول الله رو که اسمش در قرآن اومده دیگه، گفته رسول الله چند تا همسر بگیره، نمیدونم رسول الله فلان کنه وقتی از دنیا رفت زناشون نرین فلان کنه، اینا رو که دیگه اشاره کرده در قرآن دیگه. خب میگفتش که وجع علی رسول الله سراجا، اتفاقا آیه قشنگتر میشد، زیباتر میشد، مردم بیشتر تکبیر میگفتن موقع شنیدن این آیه. پیامبر چراغ است، چراغ راه است، مثل ان الحسین مصباح الهدى و سفینه النجا، امام حسین مصباح است، چراغ است، چراغ هدایت است. خب همونطور که ما ان الحسین مصباح الهدى رو شنیدیم و لذت بردیم، اگر وجع علی رسول الله سراجا و یا وجع علی محمد سراجا میشنیدیم بازم لذت میبردیم. خب چرا آیه اون رو نگفت؟ چرا گفت وجع علی شمس سراجا؟ ما نمیتونیم اینجا آیه رو از ظهور بندازیم، ما نمیتونیم اصالت ظهور رو انکار بکنیم. حرفی است که قرآن زده و باید بیاد پاسخش را بدهد. این توجیهات و تأویل هایی که انسان های خوش ذوق میان انجام میدن و قایق رو به شقایق وصل میکنن و فیلم سینمایی هالیوودی میبینن، حالا مثلا راجع به جهان های مجازی و دنیای موازی و اینجور چیزا میان اون رو سعی میکنن از تو آیات قرآن یه جوری مثلا به عنوان توجیه و تأویل بیارن، حالا سفینه فضایی و اینا مثلا مطرح میشه، هفت آسمون، یا اینکه مثلا شما چه میدونم عرفان های شرقی رو مثلا مطالعه کردی بعد بیای مثلا دیدی که راجع به انسان باشه، اینو به این آیه بخوای نسبت بدی،
واقعا به نظر من تفسیر به مالایرضا صاحبه هست، واقعا توجیهی هستش که از متن این تفسیر بر نمیاد. ظهور متن رو شما دارید اینجا زیر پا میگذارید. تفسیر روش دارد، روشمند است. ما اصول تفسیر داریم، روش برداشت موجه از متن داریم. یکی از اصول تفسیر قرآن این است که با ظهور آیه نباید در تعارض باشد. این اصل های ما این رو در کلاس های تفسیر بهمون آموزش دادن، گفتن که شما اگر تفسیر میخواهید بکنید، تفسیرتون نباید ظهور آیه رو از بین ببره. یعنی مطلب ظاهر آیه یک مطلب صحیحی باید باشد. حالا شما تفسیر قشنگتر و زیباتر و بالاتر یه بطن عمیق‌تری از آیه رو اومدید مطرح کردید، این اشکال نداره. اما اگر شما تفسیر بگید که بعد ظاهر آیه رو بگید، پس ظاهر آیه کلا هیچ، این تفسیری که من میگم این اشتباه، این روش صحیح تفسیر این گونه نیست. بسیار خوب، امیدوارم که براتون آموزنده بوده باشه. این اولین تعارضی که ما بین علم و دین بیان کردیم. من برنامه‌ام این هستش که بیش از 2000 تعارض علمی بین آیات و روایات قرآن، حالا ما میگیم متون دین اسلام، با علم یقینی، با گزاره‌های عقلی و با حتی مطالب دیگری که در خود دین آمده برای شما توی این دوره بیان بکنم، که احتمالاً پیش بینی میتونید بکنید که چندین سال این دوره به طول خواهد انجامید. و یکی از اینها برای هدایت یافتن ما کافی است. یعنی واقعا اگر یک طلبه واقعا اخلاص دارد، واقعا مال حلال خورده است، واقعا طینت پاکی داشته باشد، واقعا طمع در مال دنیا نداشته باشد، هدفش از رفتن به حوزه علمیه، هدفش از رفتن به دنبال دین رسیدن به حقیقت بوده باشد، نه دنبال مثلا پست و مقام حکومتی و اینجور کارها، یه واقعا طلبه فاضل باشد، فرهیخته باشد، با یکی از این موارد میتواند بفهمد حقیقت را. یعنی شما فقط کافی است یک مثال نقض، یک مورد تعارض در قرآن پیدا بکنید تا یقین بکنید که قرآن کتاب غیر الهی است. ببینید ما فعلا فقط سر غیر الهی بودن کار داریم، ما کار نداریم. شاید نصف قرآن مطالب درست باشه، ما به این کاری نداریم. شاید اصلا کل قرآن درست باشه، فقط همین آیه که من گفتم اشتباه باشه، اشکال نداره. این رو ثابت بکنیم که قرآن کتاب غیر الهی است، بعدن حالا به مباحث دیگه میپردازیم. من خواهشم از دوستان عزیز اینه که با رعایت کامل ادب و احترام این سوال رو از یک طلبه بپرسند، و شاید همین یک سوال باعث بشه که در حقیقت بر روی اون فرد باز بشه. ما در فضای مذهب در یک غشاء بسته ای از اطلاعات قرار داریم. یعنی این گونه نیستش که همه طلبه ها، همه کسانی که مذهبی هستند، به تمام این مباحثی که نقد دین اسلام هست دسترسی داشته باشند. فرض کنید فردی که در خانواده بزرگ شده که هر گونه شبکه‌ها و کانال‌های خارجی رو حرام می‌دونه نگاه کردنش را، خب این چطور ممکنه بتونه به این مطالب دسترسی پیدا بکنه؟ کتاب‌هایی رو که توش شبهات وجود داشته باشه رو اینها به عنوان کتب زاله می‌دونن و اونها مراجعه نمی‌کنند. اگر شاید به یک کتاب از کتاب‌هایی که نظری بر خلاف دین اسلام داره مراجعه بکنن و مطالعه بکنن، شاید بتونن حق رو دریافت بکنن. ولی خب اینها به گونه‌ای بار آمدن، انسان‌های بسیار خوبی هستند، انسان‌های بسیار پاک دست با تقوا و اهل حق هستن. بیشتر اینها، من اینها را از نزدیک دیدم، میشناسم، باشون درس خوندم، بهشون درس دادم، اینها انسانهای عموما بسیار خوبی هستن، برخلاف تصوری که عموم مردم جامعه از قشر طلبه و روحانی دارن. ذات اینها ذات خوبی است، یعنی انسانهای اهل حقی هستن. منتها مشکل اصلی این هستش که اطلاعات در دسترس اینها قرار داده نشده، و علاوه بر اون مشکل دیگه هم که دارن اینه که تعصب هم دارن روی باورهاشون. ولی اولین قدم در اختیار گذاشتن اطلاعات، شما لازم نیست با اینها مباحثه بکنید، لازم نیست مجادله بکنید، لازم نیست که مناظره بکنید. شما فقط کافی است این کلیپ رو برای یکی از این طلبه ها بفرستید. اون فرد نگاه میکنه، وقتی نگاه کرد براش سوال ایجاد میشه، وقتی سوال ایجاد شد میرود تحقیق میکند، وقتی تحقیق کرد به حق میرسد، وقتی به حق رسید روشن میشود و روشن میکند. همون اتفاقی که برای من و امثال من اتفاق افتاده. امیدوارم که همه ما به زودی از نعمت بزرگ حقیقت و راستی بهره‌مند بشیم در زندگیمون، و بتوانیم در جهان زندگی بکنیم که جهان زیبا و بدون جهل و خرافه و ظلم و ستم باشه. شاد و سربلند و پیروز باشید. بدرود.